این نماز، این ساتر فقط برای نماز نیست. وقتی که انسان از خانه بیرون شد، یعنی در داخل خانه میتونی که تو یعنی بی ساتر نزد خسرت است، خوشتامنت است، نزد ایورت است، نزد شوهرت است، نزد فرزندت است، میتونی ترک ساتر کنی. لکن در کوچه و در مسجد برای زنها رخصت نیست که ترک ساتر کنند. یعنی همان روی مالی که گردنهای اونها را، پیشای بری اونها را بسته میکند و آن پاچه هایی که البته از بجلکم پایانتر است میپوشاند، این هم در نماز و هم در کوچه برای زنها استفاده کردنش فرض است. مبادایی که اگر در کوچه بغیر ساتر اینها اگر حرکت کنند، تمام عبادت هاشون باطله میسازند و بیکاره میسازند. ولی انشاءالله در باب این یعنی قدر زنها در اسلام چی منزلت دارند و چگونه اسلام قدر اینها را بلند کرد، خدا خواسته باشد البته در یگان صحبت‌های آماده میکنیم. لکن یک برادر بسیار از ما التماس کردند که در نماز جمعه آینده همین جنگ احد که در این شکست مسلمان ها بود، همین بر سمع ما میرساندی، بسیار تاکید بسیار کردند. البته این جنگ خیلی جنگ مشکلی بود. در این جنگ بعد جنگ بدر هست که در جنگ بدر مسلمان ها خیلی یک ظفر کلان یافتند و بسیار یک غنیمتی گرفتند که عدد آنها به 313 نفر می رسید که 70 اشتر داشتند میگد و 2 اسب داشتند و همگی 8 شمشیر داشتند. در عوض 3000 قریشی هایی که از دین محمدی بیگانه بودند به آنها جنگیدند و خداوند به یاردم ملائکه ها اینها را ظفر داد. بعد این جنگ بدر، این جنگ احد چی شد؟ جنگ احد سر زد که البته ما وعده دادیم انشاءالله جمعه آینده در همین جنگ احد برای شما حکایت میکنیم که در اینجا 70 تا از صحابه های پیغمبر خدا هم شهید شدند و سرداری حضرت امیر حمزه عمک پیغمبر خدا. انشاءالله این حکایت جمعه آینده خدا خواسته باشد و سمع شما البته میرسانیم. الحال یک چند سوال هاست، همین سوال ها را جواب بگیم. السلام علیکم نامنای محترم، یک پسرم در تحصیل علم می باشد، در حقش دعا کنید. خدای مهربان جمیع آن فرزندهایی که از جانب ما و شما بیرون از خاندان هستند و در سفرهای تحصیل علم هستند یا برای زندگی بیرون از خاندان شدند، خدای صحت و سلامت برده و صحت و سلامت برگشته به خاندان آمدن خدای موفق شما سازد. آمین و رب العالمین. السلام را بر شما برسانیم، انشاءالله جواب اینها را الحال برای شما میرسانیم. و یک خواهرم از ما التماس کردن الحال که درباره حقوقهای شوهر و حقوقهای زن بر ما کمی حکایت میکردین یا یک موضوع خاصه برای ما آماده میکردین. انشاءالله البته ما وعده کردیم که ما که به گوش مردم، به گوش این مردها این موضوع را البته رساندگی بودیم، لیکن الحمدلله که امروز در اطراف ما و شما که مادرها جمع میشوند، هیچ کدام شما در هیچ معرکه اگر شما را سوالم که کنند آیا زنها در مسجد رفته نماز جمعه میخوانند، هیچ کدام شما دو دیلگی و هیچ کدام شما یگان در دلتان یگان غم و اندوه را پیدا نکنین، بلکه هزارها بار شکر کنین. شکر کنین که امروز در مسجدهایی که در اطراف ما و شما هست، 6 یا 7 مسجد جامعی که در کلاب ما و شما فعالیت دارد که در داخل اونها زنها نماز میخوانند، امروز به خدا قسم این شرف است. هزارها بار شکر. علل خصوص من شکرانه میکنم که امروز زنهای ما و شما آمده صدای امر معروف و نهی از منکر میشنوند، در این موعظه های ما و شما اشتراک میکنند. البته آبادی خانه‌ام، آبادی جمعیتم همش از چی است؟ از زنها عبارت هستند. زن بسیار یک اهمیت کلان در جامعه ما و شما اجرا میکنند. از این خاطر خوش به حال این الحال مادر خواهرهایی که آمدن در نماز جمعه اشتراک میکنند، برابر همین مردهایی که در گردنشان فرض است نماز جمعه خواندن مثل همین ثواب میگیرند.
لکن فقط و فقط از همه خواهرها التماس دارم که همان سطرها